درود و عرض ادب خدمت دوستان عزیزم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. به کانال لایف ترید هاب خیلی خوش اومدین. امروز 8 می 2026 هست، روز جمعه، آخرین روز هفته و ببینیم که امروز کارمون رو چجوری میتونیم انجام بدیم. امروز اخبار به شدت مهم NFP، نرخ بیکاری و همینطور میانگین دستمزد ساعتی رو داشتیم که حالا بررسیش میکنیم. حتما ما در حال حاضر معاملاتی که داشتیم فعلا یک ضرر هنوز زیر هستیم دیگه توی میانگین هفتمون. دیروز 3 تا معامله داشتیم که یکیش ضرر شد، یکیش ریسک فری شد و یکیش تیپی 2 رو گرفت که در واقع دیروز ما یک تیپی بیشتر نگرفتیم. خب میریم که بازار رو بررسی بکنیم، ببینیم که چجوری حرکت کرده. اخبار NFP هم تموم شده، بریم بررسی بکنیم ببینیم چجوری بوده، به نفع دلار بوده یا به ضرر دلار و اینکه کارمون رو انجام بدیم دیگه. با من همراه باشین. خب ما اولین کاری که میکنیم، بذارید من عینکمو بزنم. اولین کاری که میکنیم، من تونستم که فارکس فکتوری فارسی رو بگیرم که خوشبختانه میتونیم دیگه اخبار رو دوباره چک بکنیم. امروز نرخ بیکاری امریکا رو داشتیم که بدون تغییر موند. تغییرات اشتغال بخش غیر کشاورزی NFP رو داشتیم که بالاتر از پیش بینی بود دیگه، کمتر شد از قبلیش اما بالاتر از پیش بینی بود و یه جورایی باعث یعنی به نفع دلار شد. گفتم بهتون اون دفعه من اخبار این شکلی رو که پایین‌تر از قبلی و بالاتر از پیش بینی رو دو پهلو حساب میکنم دیگه، یعنی احتمال داره که نوسان بزنه تو بازار. میانگین دستمزد ساعتی هم خب به ضرر دلار بود و باید دید که بازار میخواد چجوری حرکت بکنه. و اخبار انتظار تورمی دانشگاه میشیگان رو داریم و شاخص اعتماد مصرف کننده که تاثیرگذاری متوسطی دارن و ساعت 5 به وقت بروکر، من چون اینو گذاشتم به تایم بروکرم، 5 به وقت بروکر، این 5:30 ما منتشر میشه. خب بریم چارت رو ببینیم که به چه صورت حرکت کرده. خب تایم روزانه رو میبینید که دیروز نزول کرد بازار و حدود 50% کندل قبلی رو پر کرد و این سقف 2 روز قبلش رو، یعنی 3 روز قبلش رو شکوند. در مجموع من یه ذره اینجا رو خلوت میکنم. الان در حال حاضر نقاط مهمی که تو تایم روزانه برای من مهمه، این نقطه سقف و کف قبلی هست. نزدیک کف روز قبل شده امروز اما تاچش نکرده و توی این رنج هست دیگه. احتمال حرکت هم صعودی هم نزولی داره. یه جورایی میتونه که هم نزول داشته باشه هم صعود. بعد ببینیم که بازار میخواد چطور حرکت بکنه. احتمالش هم هست که به شدت بکنه بره بالا و این سقف تاریخی خودش رو رد بکنه. باید ببینیم که چطور میخواد حرکت بکنه. بریم تایم 4 ساعته ببینیم که بله این لگی که من مشخص کردم، ببینید چقدر قشنگ. من این لگ رو دیروز مشخص کردم، چقدر قشنگ به FVGش که همپوشانی داشت با 50% اومد عکس العمل نشون داد و پرتاب شد به سمت بالا و الان رسید به این FVG تایم 4 ساعته، FVG نزولیش. مشخصش میکنم. بله میبینید که به FVG رسید و الان داره نوسان میکنه. اینجا میتونه هم نزول بکنه هم صعود. فعلا توی این لگ ما توی 50% بالاش هستیم دیگه که میتونه حالا به سقفش برسه یا میتونه نزول بکنه به سمت پایین. در مجموع بخوایم کلی در مجموع حساب بکنیم، روند صعودیه. اینجا روندمون نزولی شد، سقف و کف‌های پایین‌تر زد و با این لگ تونست کامل بکنه و الان سقف بالاتر، کف بالاتر، دوباره سقف بالاتر، فعلا کف بالاتر داریم و باید دید که چطور میخواد حرکت بکنه. بریم تایم 1 ساعت هم ما فعلا صعودی هستیم. توی تایم بله قطع شد دوباره. خدا کنه که امروز اذیتمون نکنه این اینترنت. بله فعلا قطعه. حالا من بررسیامو انجام میدم. توی تایم روزانه
خدمتتون عرض شود این لگی که ما دیروز مشخص کردیم شکسته شد و در حال حاضر لگ مهم من با همین مشخص میکنم که شلوغ نشه. این کف یعنی کف دیروز توی 1 ساعته و این سقف هست که یه FVG هم این بالاش داره. این لگ مهمی هستش که من دوست دارم این سقف و کف عکس العمل نشون بده دیگه و میتونه که مهم باشه. خدمتتون عرض شود که اینجا نقدینگی داریم و میتونه که تاثیرگذار باشه دیگه. بعد دید که چطور عکس العمل نشون میده. این انتهای این FVG، این خط آبیه که میبینید آبی کم رنگه، اینجا یه گره بسیار مهمه که تقریبا همپوشانی هم داره با این اوردر بلاک، خیلی میتونه معتبر باشه. یعنی اگر بخواد ریزش بکنه از اینجا میتونه بره بالا. بعد دید که سرعت ریزشش اگه ریزش بخواد بکنه چطوره، میتونه هم از همینجا به پرسرعت بره بالا. فعلا که یک کندل نزولی پینبار پرقدرت زده و اینکه کفش هم شکسته شده. بعد ببینیم که ادامه میخواد بده به سمت پایین یا میخواد که به سمت بالا بره. خب فعلا من میرم تایم 15 دقیقه ببینم که تایم 15 دقیقه به چه شکله. خب من نقاط مهمم رو مشخص کردم. کف روز، سقف روز و این نقدینگی هایی که این زیر هست میتونه که حمله بکنه بهش و این کف هم خیلی کف مهمیه. در حال حاضر من لگ اصلیم رو همین لگ میدونم، یعنی این لگ هم هست در واقع، چون زیاد مشخص نیست. تو تایم 5 دقیقه فکر می‌کنم خیلی بهتر مشخص باشه. من حالا تایم 15 دقیقه مشخص کردم، بریم تایم 5 دقیقه خودمون. اینجا میتونیم قشنگ بررسی بکنیم که کدوم لگ برامون مهم هستش. خب من بررسی میکنم. خب بله، در حال حاضر من سقف و کفم رو مشخص میکنم. این سقف روز که مال لگی که الان هم تشکیل دادم هست، این لگ الان در حال حاضر بسیار برای من حائز اهمیته. حالا تا قبل از بازار اگه نشکنتش، این لگ مهمی هستش که نقدینگی های این زیر رو برداشته و این لگ رو شکونده. بعد ببینیم که تا باز شدن بازار چه عکس العملی میخواد نشون بده. کف روز رو هم مشخص میکنم. این کف روز من هست. یکم امروز از اون روزاییه که به نقاط مهمش یه مقدار سخت مشخص بشه. این نقدینگی رو داریم این زیر و باید دید که میخواد چیکار بکنه. ببینم نقطه مهمی داریم اینجا. خب من نقاط رو مشخص کردم. فعلا این لگ برای من مهمه که الان توش هستم و کف روز. خیلی نقدینگی این پایین ها هست. هر لحظه احتمال داره که بخواد بیاد پایین و از هر کدوم از اینها. بذارید من این کف لندن هم مشخص میکنم. این کف لندن هم میتونه که معتبر باشه. ما با معاملات دیروز رو بررسی بکنیم. معاملات دیروز من این سقف و کف‌ها رو که مشخص کردم، قیمت به سقف روز رسید، یه مقدار بالاترش رفت و من طبق پلنم وارد معامله شدم و خب خیلی پرسرعت اومد پایین و استاپ من رو زد. با نشانه هایی که توی نزول دیدم من وارد معامله یه فروش شدم، یعنی طبق پلنم. حضورتون عرض شود که وارد معامله فروش شدم و قیمت به تیپی 2 منم رسید. چون گفتم که احتمال داره که کف روز رو بگیره، من تیپی 3 گذاشتم و تیپی 2 نبستم معاملم رو و ریسک فری کردم و اومد ریسک فری منو زد. بیس کارم خیلی اشتباه بود. در مجموع این هفته‌ای که گذشت من یکم سراسیمه و خیلی
به هم ریخته معامله انجام دادم و این رو باید سریعا درستش بکنم که به مشکل بر نخورم تو بلند مدت. دقیقاً چون یه مقدار هم ضرر خوردم، یه مقدار رشته کار از دستم در رفت و باعث شد که دیروز من این کار اشتباه رو بکنم. من میتونستم هم معامله دوم سودم رو بگیرم و دیگه استرس معامله سوم رو نکشم و تیپی 2 هم رو گرفته بودم و میومدم بیرون. اما اومد بالا ریسفری منو زد و من زیر این کف مجدد وارد معامله فروش شدم و حالا خدا رو شکر اومد معامله من رو به سود رسوند. حالا اگر معامله سوم من به ضرر میشست و ضرر میشد، من کلا به هم میریختم دیگه، چون یه کار اشتباه کرده بودم، تیپی 2 رو دیده بودم، نبسته بودم معامله‌ام رو و برگشت ریسفری موزد، بعد مثلا معامله سوم به ضرر میرسید، دیگه واقعا اون حالت ذهنی و روانی نمیتونستم هضمش بکنم و خدا رو شکر که تیپی 2 رو گرفتم و به این نتیجه رسیدم که من خیلی کار اشتباهی کردم و نباید این کار رو انجام میدادم و باید به پلنم پایبند باشم. هر جوری که هست من باید به پلنم پایبند باشم و اصلا لغزش نباید توش باشه. در مجموع سعی میکنم که دیگه این کار رو انجام ندم. مهمترین نکته توی این مسائل اینه که پذیرش داشته باشیم تا بتونیم تغییر بدیم اون اشتباهمون رو. اگه نپذیریم، تو ذهنمون بخوایم بازی بکنیم، بگیم که نه حالا اب نداره یه بار بود و اینا، نمیتونیم اون رو رفعش بکنیم. پس مهمترین اینه که من بپذیرم که اشتباه کردم و میپذیرم و خیلی اشتباه بدی هم کردم که این کار رو انجام دادم، چون اگر معامله سومم ضرر میشد واقعا دیگه خیلی برام سنگین تمام میشد و ممکن بود امروز هم هیجانی وارد بازار بشم. من فعلا نقاط رو مشخص کردم، کار خاصی ندارم. فعلا ویدیو رو پاز میکنم که طولانی نشه. با باز شدن بازار مجددا در خدمتتون هستم. خب درود مجدد دوستان. حدوداً 45 ثانیه دیگه بازار باز میشه. دوباره حمله داره میکنه به سقف روز. 10 ثانیه دیگه بازار باز میشه. یه اصلاح میکنه احتمالاً. ببینیم این اصلاحش رو تا کجا میخواد ادامه بده. فعلا صبر میکنیم ببینیم که آیا حملهش رو شروع میکنه یا نه. میخواد بیاد نقدینگی رو برداره یا میخواد از همینجا بره بالا، یا شاید اون میخواد بریزه کلا. بله پرقدرت داره میاد پایین. امیدوارم که اینترنت ما اذیتمون نکنه امروز. چه کندل پرقدرتی داره میزنه. بله 15 دقیقه هر چی رفته بود بالا رو اومد پایین، دوباره رسید به مووینگ اوریج. من وارد یک معامله خرید میشم چون به کف من رسید و رفت بالا. میتونه بیاد این نقدینگی ها رو بزنه. حالا من وارد شدم. بله پرقدرت داره میاد پایین و میتونه که استاپ ما رو تاچ بکنه. بله اولین استاپ ما امروز تاچ شد. صبر میکنیم ببینیم که حرکتش رو شروع میکنه یا نه. من اینجا وارد نمیشم به خاطر اینکه هم نقدینگی داره، هم این که فاصلش کمه تا کف بعدی. آخرین روز هفته هست، میتونه که نوسان زیاد بزنه و میتونه که بازی بکنه دیگه. من وارد معامله خرید میشم و بله مثل اینکه میخواد استاپ ما رو بزنه مجدد.
بله، معامله دوم ما هم استاپ خورد. بله فعلا داره همونجا نوسان میزنه. ما فعلا 2 تا معامله زرده داشتیم. وارد آخرین معامله خودم میشم تا ببینیم که این آخرین معامله چطور عکس العمل نشون میده. کلا میگم این 3 هفته‌ای که من معاملات رو دوباره شروع کردم فعلا تو چالش هستم دیگه. واسم سخت بوده و نتونستم اونجوری که میخوام کارم رو انجام بدم. و خیلی پرقدرت کندل نزولی زد، یه پینبار نزولی زد. من خب از اینجا که نگاه میکنم اینجا اوردر بلاک مهمی هست، ولی خب این کندل بزرگ رو زده دیگه، احتمال داره که بخواد بیاد بزنه این نقدینگی ها رو بگیره بعد بخواد بره بالا دیگه. تو نوسانش ما گیر میکنیم دیگه، بیشتر اوقات تو نوسان گیر میکنیم و استاپمون میخوره و بعدش حرکت شروع میشه. دیگه از موقع که جنگ شد دیگه از اون حرکت‌های قشنگ داو جونز زیاد خبری نیست. اون حرکت‌هایی که یهو میکند میرفت الان اکثر مواقع چالش داره دیگه، نوسان‌های شدید داره. این هم از این هفته ما میریم برای تاچ شدن معاملمون. و این هم از معامله آخر ما، 3 معامله ضررده. چه هفته‌ای بود! در مجموع با 4 تا ضرر این هفته رو به پایان میرسونیم. عجیب بود دیگه واقعا، این هفته عجیبی بود. من هر کاری که میکنم این هفته فعلا افتادم تو دور ضرر. نمیدونم چرا اینجوری شده. خیلی فکر میکنم که بخوام یه کارایی رو اصلاح بکنم ولی خب اشتباه انجام میدم دیگه. مثل اینکه یه چیزایی رو باید انقدر این ضررها و این اشکالات رو داشته باشم، این شکست ها رو داشته باشم که بفهمم مشکل کارم از کجاست تا بتونم درستش بکنم. این هم معاملات امروز و این هفتمون با 4 تا ضرر. بله دیدید که آخرین روز هفته هم 3 تا معامله ضررده داشتیم و خیلی بازار عجیبی شده، خیلی نوسانش شدیده، یه ذره تشخیصش سخت شده و حالت استرس و ترس هم هست توی کار. قطعی اینترنت و حالا دور بودن و اینام هست، ولی در مجموع باید کنترلش بکنیم دیگه. ضرر رو باید کنترل بکنیم که زیاد نشه. الان 4 تا استاپ خوردیم ما توی کل هفته. در مجموع از موقعی که ما شروع کردیم که حدوداً در مجموع ما 6 تا، اگه اشتباه نکنم 6 تا ضرر هنوز عقبیم دیگه از اون موقعی که ما معاملات دوباره شروع کردیم. فعلا حساب عقبه، باید درست یه ذره بررسی بکنیم و ایرادات کارمون رو بگیریم و
معاملات رو شروع بکنیم دیگه. ببینیم ان شاءالله که هفته دیگه چیکار میتونیم بکنیم، یه چند روزی استراحت بکنیم، ذهنمون باز بشه تا ببینیم که برای هفته بعد چطوری میتونیم معاملات رو دوباره از سر بگیریم. خیلی ممنون که همراه هم بودین. امیدوارم که استفاده کرده باشین. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو هم بزنید که من محتوایی تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه. و تا لایف ترید دیگه و ویدیوی دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.